توی قسمت‌های قبلی ما براتون مایباخ و رویز رویس تست کرده بودیم و امروز اومدیم با آخرین ماشینمون. امروز قراره که امید تصمیم نهایی رو بگیره که کدوم ماشین رو می‌خره. امید چی برامون آوردی؟ یه BMW 705 e X-Drive که صاحب قبلیش وزیر داخلی آلمان بود. جان خواهش میکنم ما رو مسخره نکنی. ببین امروز بعد دیگه تصمیم تو بگیری. امروز قراره مایباخو تست کردیم. رویز رویز هم بچه‌ها ما مدل فانتومش رو تست کردیم توی قارت‌های قبلی و امروز BMW 750 ای به چه معنیه؟ یعنی هیبرید دیگه. ای الکتریک. هم الکتریکه هم موتور بنزینی داره. موتور بنزینیش بچه‌ها 313 اسب‌الخوار قدرت داره و موتور برقی چقدر داره؟ 180 PS. 197 اشتباه گفتی. اوه ببخشید یه دونه ها. حواست هست. یعنی رو هم رفته 489 اسب بخار داریم با 3 لیتر حجم موتور و یه موتور برقی. 490 اسب بخار داریم. دوباره 490 اسب بخار داریم درسته. امید جان قرار بود ما این ماشین BMW سری 7 تست کنیم. و بچه‌ها امیدم این سری میدونین چیکار کرده؟ نرفته یه دونه سری 7 مثلا از یه جا برداره بیاره اینجا. یه سری 7 تو اینترنت دیده و خریده. حالا سوال من اینه که چرا اول اصلا این سری 7 رو خریدی از جای نیاوردی؟ و اصلا چرا سری 7 توی ماشینی می‌خوای که برای راننده‌ت دیگه که تو رو این ور اون ور ببره؟ من که ماشینای دیلی دارم که خودم سوارشون بشینم پشت فرمونشون مثل فراری و پروسانگو اینا که دارم، ولی مجددا سرم انقدر شلوغ شده با کار بیزنس شوروم و همچنین کارهای یوتیوب آلمانی و مجددا یوتیوب ایرانیم که دیگه من پشت فرمون میشینم سرم خیلی شلوغه. گوشیم دستم همش تو گوشی هستم و واقعا کار خطرناکیه. خب و تصمیم گرفتم که از الان به بعد یه تسلا بخرم. نه دیگه از الان به بعد روزها اقلا با راننده برم و بیام که بشینم پشت ماشین و کارهای خودم رو انجام بدم. سری اول مایباخ رو تست کردیم که من خیلی سریع تصمیم گرفتم گفتم مایباخ فکر کنم یه چیز خیلی خوبی و باحالیه، قیمتش مناسبه که تستش کردیم و یه حالی بهمون داد که ما زیاد باش حال نکردیم. یه حال اسباب بازی طوری و پلاستیک طوری بود. اسمش مایباخه ولی لیموزین اون چیزی که ما دلمون می‌خواست نبود. تو پارت دوم رولز رویس فانتوم رو تست کردیم که واقعا ماشین فوق‌العاده خوبی بود، ولی دو تا مورده. هم قیمتش نسبتاً به مثلا مایباخ خیلی زیاده، 3 برابر بود، نزدیک نیم میلیون یورو پول ماشینه و صندلی عقبش چی تخت نمیشد. آدم دیگه نیم میلیون یورو میخواد پول یه ماشین رو بده، دیگه واقعا دلش میخواد این ماشین همه چی داشته باشه. یه چند وقت پیش من تو یه هتل خیلی لاکچری تو آلمان بودم، بعدش ما رو با راننده خواستن از یه جا ببرن یه جای دیگه. بعدش با یه ماشین اینطوری اومد، با یه BMW سری 7 اومدن دنبالمون. نشستم عقب ماشین و یه اکسپریانسی کردم عقب ماشین، یه تجربه کردم عقب ماشین که تا به حال تو زندگیم تو هیچ ماشینی نکردم و قراره امروز به بچه‌ها نشون بدیم. این ماشین یه فیچر خیلی خفنی داره که واقعا هیچ ماشین دیگه‌ای تو بازار نداره. بچه‌ها منم راجع به شنیدم که اینم بهتون نشون میدیم و اینم بهتون میگم امید ماشین BMW سری 7 ماشین مورد علاقه ما ایرانیاست. ببین تو ایران خیلی سری 7 رو دوست دارن. و امید بیا شروع کنیم راجع به دیزاین ماشین. اول از همه خب دیگه فیس لیفت خودتون ببینید. آره فیس لیفت مدل چنده؟ این مدل از 2022 به بعد تولید شده و جدیدترین صورت BMW است. و جلوشو ببین چقدر عظمت داره. بچه‌ها اینجا رو ببینید یه دونه RGB لایت داره. رنگش هم تغییر نمیکنه، همیشه سفیده. ببین بچه‌ها من جلوی نور رو میگیرم واسهتون اینجا وایسم. یاد دهقان فداکار اسپایدرمن بعد دیزاین جلوش خیلی خوشگله. امید این لامپیه که معمولا بهش میگن تاگسفالیش، معمولا تو روز بعد روشن باشه. مثلا تو کشوری مثل دانمارک یه قانون داره که این لامپ 24 بعد روشن باشه، ولی اومدن اینو مثلا یه ذره کمترش کردن، خوشگلش کردن، شبیه دستگیری در شده، نه به جاش اینو اضافه کردن. خیلی به نظر و اگه خیلی بری تو نخ ماشین یه چیزی می‌بینی، چراغ این درست شکل چراغ چیه؟ رولز رویس فانتومه. آره میدونید چرا؟ الان تو بگو. دو تاشون تولید BMW هستن. یعنی بیس ماشین شاسی رولز رویس فانتوم و BMW 700 یکیه. آره. چون که صاحب رولز رویس کارخونه BMW است. اسمش ولی نگو، من دوست ندارم اسمم جایی در. آره نگو اسمش. بچا از دیزاین جلو ماشین دوباره بخوایم صحبت بکنیم. خب امید بذار اول من برات چک بکنم.
خب چک کردم، حرفی ندارم بگم. خیلی بی ام و. من خیلی بی ام و باز نیستم، ولی این بی ام و 700 یکم فرق میکنه. خیلی خفنه، صورت ماشین خیلی گنده است. مثلا مایباخ خیلی ظریف بود، درسته؟ آره مایباخ خیلی ظریف بود. رولز رویس که گذاشته بودیمش خیلی ظریف بود. خب ببین بی ام و معمولا مثلا من اسم بی ام و رو که میشنوم یاد یه ماشین اسپورت میافتم که بیشتر جوونا سوار میشن و خیلی اسپورته. خب آره همیشه شتابش بیشتر از ماشین‌های دیگه. ولی این بی ام و سری 7 به نظر من که ذره اسپورت بودنش کمتره، لوکس بودنش رو بیشتر کرده. البته این ماشین پکیج ام داره، ام پاکت داره. یعنی باز اسپورتی تر شده. مثلا رینگاش امن اگه دقت کرده باشه. ام تو بی ام و مثل آ ام جی پیش بنز، یعنی از خود کارخونه ماشینا که تولید میشن اما همیشه اسپورتی ترن. بعد ام پاکت همیشه گرونتره. ما هم مدل ام داریم که موتورش هم ام خیلی گرونه. بعد از ام موتور معمولی هم داریم که ام پاکت روش باشه که ام پاکت معمولا گرونتره. و ببین دیسکای ماشین زنگ زده. وقتی که دیسک ماشین زنگ میزنه به چه نشونه‌ایه؟ ماشین ایستاده چند وقتی. ایستاده و اینجا هوا جوریه که یه بارون بیاد خیس بشه بعد چند روز باشه اینجوری میشه. دیسک نیستش که زنگ میزنه. این آلودگی تو هواست. این چیزایی که کثیفن تو هواست میشینه رو دیسک و ماشین که اگه تکون نخوره این دیسک ثابت نشه اینا دیگه حالت زنگ زدگی رو داره. بعد از اونجایی که ماشین هیبرید هم هست اینجا ما شارژ هیبرید داریم و با شارژ هیبریدش تا 80 کیلومتر میشه رفت. یعنی صبح که از خواب پا شدی تصمیم میگیری خب امروز برقی سوار بشم به محیط زیستی ذره کمک کنم یا بنزینی. ولی خب اگه با موتور برقی بری خب شتابت کمتر میشه. خب فقط 190 اسب کار داری ولی به جاش خیلی به صرفه تره، میتونی تو خونه راحت شارژ کنی و اگه برقش هم تموم شد با موتور 313 اسب کاری بنزینیش ادامه میدی. چیزی که خیلی جالبه تا حالا تو هیچ ماشینی ندیده بودم منم همچنین سنسورهای بغلشن. اینا رو می‌بینی؟ خیلی عجیبه امید که چرا ماشین باید سنسور بغل داشته باشه. دقیقاً. تا حالا من رو هیچ ماشینی تو زندگیم ندیدم. فکر کنم به خاطر دوربین 360 درجهشه که دوربینش رو تست می‌کنیم و ببینیم یا شاید هم به خاطر آتوپایلوت ماشین باشه. آتوپایلوت هم داره؟ آتوپایلوت هم داره. آتوپایلوت هم داره. بعد یه سنسور هم دقیقاً اینجا داره که دیگه مطمئنم به خاطر 360 درجه بودنشه. بچه‌ها اینو می‌بینید؟ اینو فشار بدید در ماشین باز میشه. بعد اینم شبیه سنسور پایینه. بهش دقت کرده بودی؟ یه بار بزنی باز میشه ولی اگه نخوای اینجوری هم میشه. نکن. اینجوری هم میتونی. این خب درش یکم تسلا اصلا این برقیه. چون که پاتو بذاری رو ترمز فکر کنم درش بسته بشه. واسه یه تست بکنم تو نزن. حالا من پامو میذارم رو ترمز. خب با چقدر خبره. بچه‌ها بیاید نگاه کن در ماشین که باز واسه گوش بدید. نگاه کنید بچه‌ها من میکروفونمو در میارم. امید گوش بده. قشنگ معلومه موتور برقی آره برقی نباید باهاش کار بکنید. مهران جان تو بیا اینجا. ببین این در این سنسور داره. تو بیا جلوی در وایس. حالا من میخوام این در رو ببندم بچه‌ها. نگاه کنین چی میشه. مهران ایستاده جلوش. می‌بینین؟ آلارم قرمز میزنه حتی. یعنی در نمیتونم ببندم. پنجره عقبش هم خوبه، خیلی تیره است. اصلا داخل معلوم نیست. این بغل جوریه که اگه یه ماشین بیاد بغلت از توی آینه که اینجا هست بهت آلارم میده. این خیلی خوبه. رینگاش شیکن، خیلی شیکن، ولی 21 ان. من با 21 حال نمی‌کنم. به نظرم اوکی 21 گنده‌تر بود. من باید تحقیق کنم ببینم مثلا هست گنده‌تر. میتونی تست کنی ولی به نظرم اوکی. امید بیا اینجا رو ببینیم. دستگیرای درش خیلی عجیبه. بهتون نشون بدم. دست میره داخل. دستگیرای مثل قدیم نیست اینجوری بگیری و بکشی. دستت میره داخل اینجوری باز میشه در ماشین. بچه‌ها اینجا رو ببینید چقدر دیزاینش خوشگله. تا حالا دقت کرده بودید اینم فقط مال بی ام و است. من تو ماشین دیگه ای ندیدم. من فکر کنم اگه ماشین رو نگه دارم مثلا اینو من کامل تیرش بکنم حتی. بچه‌ها نظرتون چیه؟ اگه قرار بشه من این ماشین رو نگه دارم اینو اینطوری نگهش داریم یا کامل مشکیش کنیم؟ حالا بیا اینجا هم ببین امید جان. ستم. ببین توی چراغ عقبش نوشته بی ام و بعد این دیزاینش با اون دیزاین سته که به نظر من خیلی خفنه. اینجا هم دوباره یه دونه سنسور داریم و طرح سپر رو می‌بینی چقدر خوشگله. بچه‌ها اینجا مثلا یه حالت سزلی درست شده و خیلی تمیز و خوشگل اینو کار کردن. بعد اگه دقت بکنی این خطی که اینجا هست میاد تا این پشت، بعد این خطی که اینجاست میاد وصل میشه به اینجا و دیزاین پشتش خیلی خوشگله. بچه‌ها به خدا برای بار اول من دارم پشت این ماشین همینطور از پشت خیلی خفنه. از پشت میبینی میگی اوکی جایترین مدل بی ام و است. هم گله گنده است، هم ابهت داره، هم فیوچریستیک است. آره فیوچریستیک چه میشه به ایرانی؟ نمیدونستم، من الکی گفتم آره. ولی امید وایسا پاکت هم توش هست. شارژر ماشین برقی تایپ 2. این تایپ 2 بعد یه مدل دیگه است که یه آداپتور هم پایینش داره به اون میگن CCS. اوکی. اینم شارژر. این بعد برای تو خونه باشه. اینم دقیقاً تایپ 2. این وصل میشه به ماشین به پریز برق. البته شارژ کردن تو خونه واقعا فایده نداره. اصلا. امید اونجا رو می‌بینی؟ آره. فکر کنم وصل میشه به صندلی عقب. میدونی یاد چی میافتم؟ چه ماشینی بود از اینا داشت؟ پرشیا داشت نه؟ پرشیا 405 اینجوری بود. برام از اون برای نگاه بندازم. باز میشه، اگه باز بشه خیلی خفنه. آره. سلام.
خفن. چطوری خوبی؟ خیلی باحاله. سلام امید، خوبی؟ قربونت برم. یه همبرگر، یه میلک شیک نداریم، بیا به جاش از اینا داریم. بیا. اینا میخورم. مرسی. همینو بخور. خب بچه‌ها خیلی باحاله، ولی من الان خم شدم به امید سلام بکنم، یه نکته دیدم بیا اینجا. خب امید جان، اول از همه به این دست بزن، کیفیتش خیلی با رولز رویس فرق داره. آره خیلی نازک‌تره. میخوام بهت بگم این ماشین بی ام وست بدون اینکه چیزی بهت بگم، تو اون داخل نگاه. اینجا؟ آره می‌بینی؟ آره. بهت قول میدم رولز رویس اینجوری نه دیگه، خب یه فرقی باید باشه. ببین این ماشین نوعش چیزی در حدود 180,000 یورو پولشه. آره. رولز رویس 600,000 یورو. 600,000. 100% فرق. 750. ببین اینجا نوشته ایکس درایو. آره. ایکس درایو معنیش اینه که ماشین 4x4. خب هم دیفرنسیال عقب هم دیفرنسیال جلو. حالا یه چیز خیلی جالبی که بهت بگم. من این چیزی مثلا در حدود 20 ساله که با ماشین کار دارم از بچگیم. خب قبلا اگه مثلا BMW مثلا 730 بود، یعنی حجم موتورش 3 لیتره. اگه 740 بود یعنی 4 لیتره. اگه 760 بود یعنی 6 لیتر 12 سیلندر بود. خب یه 10 ساله یک کم اینا دیگه غلط انداز شدن. خب مثلا گول میذارن دیگه. آره گول مثلا می‌نویسن 750 و آدم مثلا فکر می‌کنه این مثلا 5 لیتر حجم موتورش، ولی 3 لیتره. 3 لیتره دقیقاً. ببین به نظر من دلیلش هم اینه که ببین دیگه ماشین هیبرید هم بهشون اضافه شده. آره دیگه مثلا میخوام یکم بگم مثلا 730 هست، 740 هست، 750 هست. مثلا 750 با هایبرید سیستمه. دقیقاً. یعنی به اندازه یه ماشینه مثلا حجم 5000 این به نظرم با موتور برقیش همون حجمو داره، درسته؟ به نظر اعصاب خارش همونه. خب امید جلوی ماشین دیدیم، بغل ماشین رو دیدیم، بیا این سمتش هم ببینیم و بعد بریم به سمت داخل ماشین. شکل همون سمته. راست میگی. چرا ماشین اینجوریه؟ نمیشه این سمت دید. اونجا الان یه کاری میکنیم، من اینو فشار میدم بعدش میام عقب. ببین بعد بیای عقب تو باز شه. آره سنسور نمیذاره. اوکی. خب حالا امید قراره که تصمیم بگیری که این ماشین رو میخری یا نه، برای اینکه مثلا رانندت بتونه تو رو برسونه. دقیقاً. بفهم برو تست کن. بار اول میشم تو این ماشین دیگه نیاز نیست بدون کفش بری. فقط بالشتشو ببین. مثلا تو رولز رویس این بالش چرم بود. ببین پارچه‌ای هم نیست. اوکیه خیلی جنسش خوبه. راحته. مثلا واسه بالش خب تیپش باحال‌تر چرم باشه، ولی واسه راحتی خب این بهتره. مثلا مخمل توریه، میدونی باحال‌تره که سرتو بذاری روش از اینکه بذاری رو چرم. بعد نکته بعدی دست بزن به صندلیش. ببین چرم بی ام و خیلی خاصه، خیلی چرم نرمیه به نظرم. خیلی نرمه. صندلیش خیلی راحته. بعد فقط بی ام که اینجوریه. من نشستم توش واسه بار اول. اولین چیزی که واسه من مهمه اینه که صندلیمو میخوام تخت بکنم. تو رولز رویس نشد. ولی منو خیلی ترن آف کرد تو رولز رویس که صندلیم تخت نمیشد. اوکی بذار منم بیام کنارت ببینم منم میتونم یا نه. ولی اول از همه ببین امید الان تو سوار ماشین شدی. خب از داخل تو آپشنی داری بتونی درو ببندی. نگاه کن قرار دست تو اینجا، دکمه اینجا. اوکی. واه چقدر خفن. اوکی خب بچه‌ها یه تست بزنیم. من می‌خوام درو باز کنم. خب آره من اینجا باید بیام که جلو سنسور نباشه. اتوماتیک باز میشه نه؟ آره اتوماتیکه. ببین این ماشین 3 تا قفل مختلف داره واسه در. اینه که فول برقی در بسته میشه. اینه که در فقط یکم باز میشه و اگه سیستم برقی ماشین کار نکنه اینجا نگاه کن سومیش اینجاست. اینم قانونه. توی آلمان این واسه ایمنیه. آفرین. و اینکه خدای نکره آدم تصادفی چیزی میکنه سیستم برقی از کار بیفته مجبوری که یه جوری بیای بیرون. همه ماشینای اینجوری هم دارن و من درو میخوام از بیرون ببندم میرم میشه. اوکی یه بار دکمه رو زدم و بسته شد و بریم داخل ماشین بشینیم بریم که داخلش چطوره. خب بچه‌ها اول از همه در ماشین رو باز بکنیم. امید چه باحال. ببین اولش در باز شد بعد من اومدم اینجا کامل باز شد. فکر کنم سیستمش اینجوریه. بذار یه بار دیگه تست بکنم. بچه‌ها من اگه اینجا وایسم یه بار روش بزنم میخوام برم باز میشه. آره اینجام باز میشه کامل ولی باز نمیشه. ولی اگر من اینجا وایسم خب اینجا یه بار بزنم رو در کامل باز میشه. اول از همه بچه‌ها اولین باری که من دارم میبینم که توی درب ماشین اونم بی ام و مثلا یه همچین سیستمی است شبیه گوشی میمونه دیگه. آدم گوشی اینجا همینو داره و تمام سیستم‌های خفن ماشین رو از اینجا میتونیم الان با هم تنظیم بکنیم. آره امید خیلی باحال توش. حالا تازه قراره باحال بشه. ببین شارژر تایپ سی من اینجوری تو صندلیه. بعد درجه کولش بچه تو ستون وسط ماشینه. امید بالا رو ببین. هولی سقف پانورامیکمون از کجا شروع کنیم؟ ولی چیز باحال اینجاست. بذار به بچه‌ها نشون بدیم. نشون بدیم الان بچه‌ها بیاد اینو ما بهتون نشون بدیم. حالا به اولین کاری که می‌کنم صندلیمو می‌خوام تنظیم بکنم. آره. من الان میرم رو سیت، به آلمانی نوشته زیتس اینجا. بعد میگم صندلی می‌خوام مثلا تخت بشه. حالا اول صندلی شاگرد که جلومه اول اونو تنظیم میکنه. خب طبیعیه دیگه. بعد صندلی خودت. بعد می‌دونی خوبیش چیه؟ ببین تنظیم کردنش امید شاید یه ذره سخت باشه بر بار اولی. بعد دکمه رو بگیر فشار ماشین سیف می‌کنه اینو. آفرین. بچه‌ها الان امید صندلی خودش رو تنظیم کرده.
آره تنها کاری که می‌خوایم بکنیم اینه که این پایین بعد یه چیزی بیاد بیرون، چون معلومه قشنگ شما این قسمت اونو نداریم و الان داریم سعی می‌کنیم که اون بیاد بیرون. درسته؟ اینا تا درش نیاریم ویدیو تموم نمیشه. اینجا بده واسه نگاه کن چقدر نقطه‌ای دیگه، چقدر لوکی بود. ببین این نقطه رو من ندیدم. اینجا الان بزن روش. اینا میزنم روش الان روش. خب بعد تمام بده بالا. الان بگیم بیا بالا. چون که اولین بار سوار این ماشین داریم میشیم، هنوز صندلی اونطوری که ما می‌خوایم تنظیم نشده، ولی از آخر میتونیم سیفش بکنیم. الان میزومه. خیلی خفنه. الان تازه قراره هایلایت این ماشین رو بهت نشون بدیم. خب امید جان من اومدم. برو ببینم سورپرایز چیه. من که صندلیمو تخت کردم. این دیگه خیلی چیلم. خب تو هم که صندلی راننده رو بردیم جلو، دیگه از این جلوتر نمیشه، وگرنه خب راننده دیگه له میشه. تسلا باحال‌تره. چرا تسلا باحال‌تره؟ نمیدونم صندلی ماساژ نداره، بعد جاش کمتر اون پشت. فهمیدم. آره دیگه خوابت نمیبره. حالا ببین ما میریم رو اصل کار، تئاتر مود، یعنی سیستم سینمایی. این اون چیزی بوده که من دیدم و واقعا پشمام ریخت اون موقع که یه بار نشسته بودم تو این ماشین. میزنم روش الان مانیتور رو ببین. مانیتور 34 اینچ. عقب جلو یهو نگاه کن همه جا بسته داره میشه. آره همه جا داره بسته میشه و به چقدر خفن، چه کیفیتی ولی داره امید. بعد اینو در حین رانندگی هم میشه این کارو کرد؟ آره این واسه همین کاره. نگاه کن پشما اینو بعد به بچه‌ها نشون بدم. حتی اینی که میخوام سقف بالا رو ببندم نگاه کن سیستمش اینم با تاچه. اش نگاه کن اینجا رو می‌بینی؟ چه میکشم پایین بازو بسته میشه. بعد کرکرش هم جوری که از جلو میاد به سمت عقب. شاید همینجا الان تاریک شد. نگاه کن اینجا الان دیگه کاملا سینما شده. آره بچه‌ها اینم از داخل ماشین امید خیلی خفنه. ببین ما الان هنوز نتونستیم ست آپش بکنیم ولی ماشین همه نوع امکانات داره. یوتیوب، نتفلیکس، پرایم ویدیو. صندلی عقب تخت میشه. ماساژم روشن کن. ماساژم روشن میشه. بذار ماساژم من بزنم. الان شروع شد. تموم شد. ماساژم من شروع شده. جامم که فوق العاده خوبه. بعد تاریک راحت میتونی بخوابی قشنگ. بعد سوال اینه که امید تو الان راضی هستی؟ ماشین از جلو خیلی خوشم اومده. استایلش خیلی باحاله. چیزی که زیاد باهاش حال نکردم یک صندوق عقب ماشینه ارزون میزد. ولی خب صندوق عقبه چه فرقی واسه میکنه؟ زیاد استفاده نمیکنه. دو بنزو که تست کردیم 12 سیلندر بود. رولز رایس رو که تست کردیم 12 سیلندر بود. این ماشین 6 سیلندره. ولی خب از اون طرف این ماشین خب واسه رانندمه، واسه خودم نیست. من مثلا فراری خودم 12 سیلندر اوکی میرم و میام باش. خب حالا باید ببینیم در حال رانندگی موتور 6 سیلندر باز انقدر کامفورت به ما میده، انقدر راحت هست، انقدر سر و صدا بی سر و صدا هست یا مثلا آدم اذیت میشه. به نظر من بیا استارت بزنیم. کی اول بشینه؟ من میشینم تو تست کن. تو میشینی؟ بعد یه چیز امید، وقتی که این ماشین رو اینترنتش هم فعال کردی اولین جایی که میری کجاست؟ یوتیوب. اولین چیزی که میذاری چیه؟ امید و مهران. دقیقاً بچه‌ها پس شما هم همین کارو کنید. اگه کانال ما رو دارید میبینید همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و با هم بریم برای تست ماشین. بچه‌ها ما الان نشستیم پشت فرمون این ماشین. امید از دیزاین داخل بخوایم بگیم فرمونش چقدر کت و کلفته. دیزاین ماشین 1 از 10. بچه‌ها نگاه کنید این جلو همش 10 از 10. بچه‌ها مثلا نگاه کنید دیسپلی ماشین یه تیکه است. بچه‌ها بعد یه ذره دیسپلیش کرو هم هست و خیلی باحاله. این پایین شبیه کربونه ولی کربن نیست و این دیزاین اینجا استفاده کردن. بعد این پایین نگاه کنید یه حالت شیشه و کریستال ماننده که از اینجا کشیده شده تا اونجا و نور RGB لایتینگ هم توش به کار رفته و فرمونش هم که دیگه نگم براتون خیلی خوش دست و خفن، هر چیزی که بخواید اینجا داره. تنظیم صندلی هم توی دره و اینم از روکش بلندگو، روکش گرن تلخ بلندگو. دنده ماشین که اینجاست BMW معمولا همیشه دنداش اینجاست، قبلا اینجوری پلوخ بیرون میزد ولی الان دیگه اینجوری نیست، دنداش این قسمته. شارژر تایپ سی و USB ماشین بعد اینجا باشه که دارید میبینید، فقط 2 تا تایپ سی داره با شارژر فندکی و بخوایم استارت بزنیم پای من رو ترمزه. اینم دکمه استارت. نگاه کنید چه صدایی داد، خیلی صداش باحاله. بچه‌ها الان دارید می‌بینید که این شارژ ماشین برقی ماست و ما 56 کیلومتر دیگه میتونیم با این بریم و اینم برای موتور بنزینی ماست که 397 کیلومتر دیگه ما میتونیم با این ماشین بریم اگه اشتباه نکنم. وای امید صندلی ماساژ روشنه، چقدر این باحاله. بچه‌ها الان بعد نوالیا نه اوکی ردی. مهران می‌خواد مودا رو دوباره تغییر بده. بچه‌ها ما بریم تو مود چی بزنم؟ برو چپ. تئاتر هم داره، مود سایلنت هم داره، اسپورت خوبه که میذارم واه بچه‌ها این نور اینجا رو می‌بینید چقدر خوشگله امید، چقدر این باحاله. من که دیگه جامو عوض نمی‌کنم فکر کنم امروز. این تنها ماشینیه که من دوست دارم جامو باهات عوض کنم. اینم تنها ماشینیه که من دوست ندارم جامو باهات عوض بکنم در حال حاضر. بچه‌ها بریم ببینیم که صدای اگزوز این ماشین چطوریه. امید یه ماشین لوکسه، نباید اسپورت باشه. من توقع این که صدای اگزوز زیاد باشه رو ندارم. الان رو حالت بنزین و اسپورت هم هستیم. ببینیم که صدای اگزوز چطوریه. اوکی.
خوبه. عالیه، به نظر من اوکیه. باله. به نظر من برای همچین ماشینی کاملا کافیه و اوکیه. من حال کردم تا الان باش. من که اوکیه. ببین واسه من مهمه که موتور اذیت نکنه. واسه من زیاد فرقی نمیکنه موتور 6 سیلندر یا 12 سیلندر باشه، چون که قرار نیست خودم بشینم پشت ماشین. درسته؟ فقط ماشین باید کافی شتاب داشته باشه که راننده هم بتونه منو سریع جابجا کنه، بیاره و ببره، ولی من اذیت نشم. اینا بچه‌ها دارن مکلارن سنار جی تی آر رو بارش میکنن که فروختیم در حال حاضر. چه حال میده مثلا عقب ماشین بشینم اینطوری؟ امید میخوای بنظرم چپ و دو روزه یا چیکار کنم؟ نه برو راست. تو ماشین نیاد حواست باشه. الان یه راننده خوب همیشه راهشو پیدا میکنه. ببین امید جان، واقعا من بعضی از آدما رو درک نمیکنم، خیابونو میبندن که ماشین بفروشن. نه همون آدمان که عقب ماشین بی ام و 700 میشینن با راننده و اینا. به من الان واقعا خسته شدم از این کار. استرسم خیلی زیاد بود. الان دوست دارم ریلکس بکنم مهران. عقب ماشین نشستم. لطفا. اون ماشین رو چند فروختی امید؟ 2 میلیون یورو. خب یه ماشین 2 میلیون یورو فروختی، معلومه که بعد بعدش ریلکس کنی. امید رانندگیش بسیار عالیه باش. چقدر نرمه؟ در چه حدی نرمه؟ اصلا به پای روز روز نمیرسه. اوکی نرمیش نمیرسه. درست. البته تو الان تو اسپورتی میشه سیستمش رو تغییر بدی، بزنی ببریش رو. میرم رو ریلکس. یه ذره نرمتر شده احساس میکنم. ببین وقتی که رو حالت ریلکس هستیم، از بیرون هم یه صدای ریلکس داره پخش میشه. آره میشنوی صدا رو؟ آره، این موزیک ریلکس توش میومد. آره یه موزیک از ماشین داره پخش میشه. خیلی این جالبه برای من. ببین به نظرم دیزاین داخلش، سیستم تخت شدنش بهتره، اونجوری که خود گفتی. مثلا همین که آدم کلی اسباب بازی داره، مثلا میتونی بری رو مود ریلکس، رو مود سایلنت. به نظرم خیلی خوبه. از لحاظ صدای داخل بخوایم صحبت کنیم، امید قیمت این ماشین چقدر بود؟ این ماشین 180,000 یورو نوش پولشه. 180,000 یورو نوش. اینو چند خریدی؟ 150,000 یورو. 150,000 یورو تو پول دادی، درسته؟ دقیقاً. 300,000 یورو از رویز رویز فانتوم، 300,000 یورو قیمتش پایین‌تره. صدای بدنش خیلی بیشتره. صدای داخلش خیلی بیشتر از رویز رویز. رویز رویز هیچی نمیشنیدی. من اینجا همه چی رو دارم میشنوم، حتی صدای آسفالت هم داره میاد. ولی تو رویز رویز فقط صدای دست انداز میومد. الان سوالی که از تو دارم اینه که امید حاضر 300,000 یورو پول دو تا از این بی ام و دوباره بدی اون رویز رویز فانتوم سوار بشی، یا اینکه حاضر فقط این بی ام رو بخری با 150,000؟ یعنی 3 تا بی ام و 750 ای یا یه دونه رویز رویز فانتوم. در حال حاضر خیلی دو دلم بین این دو تا ماشین. مایباخو که 100% نمیگیریم. الان من موندم بین رولز رویس فانتوم 450,000 یورویی و بی ام و 750 150,000 یورویی. برای صداش که بیشتره. آره صداش که بیشتر است، ولی جوری هست که اذیتت بکنه یا اوکی. ببین رولز رویس چیز دیگه از خدا وکیلی. به خصوص رولز رویس فانتوم که باشه دیگه اندشه. ولی خیلی مدرن نیست ماشین از تو. سیستم‌های سینمایی نداره. 3 برابر این ماشینو میدی و اونا رو نداره. حالا بریم واسه بی ام و 750. بی ام و 750 خب اباحتش اباحت رولز رویس 100% نیست. خیلی فرق میکنه. خب حالا دوتاش لیموزینه، دوتاش هم خیلی شیکه. خیلی فرق میکنه از یه رولز رویس پیاده بشی یا از بی ام و پیاده بشی. یا حتی مثلا بری دیت و بری مثلا با بی ام و دنبال خانومه یا با رولز رویس بری دنبال خانومه. این مسلما فرق میکنه. یه جورایی موندم. خیلی منطقی تر اینه خب که آدم 150,000 تا پول بده یه بی ام و بخره با تمام این آپشنا، در عوض خب از اون طرف رولز رویس. ببینیم مهران نظرش چیه و بعدن که برگشتیم شوروم بعد تصمیممون رو بگیریم. من نظرمو آره دقیقاً برگشتیم بهت میگم، ولی من اصلا تصمیممو گرفتم. امید الان آسیستنت درایو ما روشنه، سرعتی که روش تنظیمه 97، سرعت من الان میکنم روی تو عاشق اتوپایلوتی. آره چون خیلی راحته، میذارم روی 110 تا. بچه‌ها همینجوری که دارید میبینید آسیستنت درایو ما روشنه. الان ماشین اتوماتیک ما رو توی این خطی که هستیم قرار میده و ما فقط تنها کاری که باید بکنیم اینه که هر چند ثانیه یک بار فرمون رو تکون بدیم و ماشین دیگه اتوماتیک خودش رانندگی میکنه. و اینم بهتون بگم که رویز این آپشن رو نداشت. امید جان الان داری چیکار میکنی؟ دارم معامله میکنم. جدی؟ واقعا یه کاری که واقعا این ماشین واسش خریدم اینه بشینم عقب کارامو بکنم، چون که مثلا من یه دیل ببندم با یه راننده خوب دیگه هفته یه دیل، مثلا یه راننده که اذیتت نکنه. نه نکن دیگه پام بهت میرسه. نکن خیلی بده. نه ببین تو اینو حساب کن، من هفته یه دیل بیشتر بتونم ببندم، موقعی که مثلا خودم پشت فرمون نمیشتم خب پول ماشینو در میارم، پول راننده‌ام هم در میاد. امید جان ببین زندگی بالا پایینی داره، یه مدت بالایی یه مدت پایینی. حالا قراره من ازت لغت بخورم؟ آره دیگه اینم هست و بوی جوراب منو اینطوری تحمل کنی. خب بچه‌ها اول اصلا ما با باسن بشینیم این قسمت، بعد دومین کاری که باید بکنیم اینه که کفشامونو در بیاریم. آدم که نمیتونه تو همچین ماشینی با کفش بشینه. خب امید ولی واقعا زیادم راحت نیست. بچه‌ها صندلی من کمرم الان یه ذره داشت درد میگرفت. امید کمرت داشت درد میگرفت همین الان؟ آره یه ذره. نه الان اینجا داره درد میگیره. خب ولی امید یه چیز بهت میگم، ناراحت نشی. ناراحت نمیشم. تسلا خیلی راحته. آره جون عمت.
امیر خان یادت میاد یه روزی بهت میگفتم ما موفق میشیم؟ چه حسی داری الان؟ نگاه کن یه میلیونر داره ما رو میرسونه. بچا هیچ کاری نشد نره، اگه تلاش کنید بچا موفقیت الان میذارم بغل پیاده. امید جان اصلا عجله نکن، هر وقت رسیدیم. امید تو چه راننده ای هستی آقا؟ 200 تا بریم. برو 200 تا کاری نداره. 100 نه 200. اینجا هم بعد اینجا بریم بیرون. خب بچا امید تلفنی زنگ خورد، یهو زدیم وسط اتوبان، امید پیاده شد رفت. امید جان چیکار کردی الان؟ راستش بگو. ببین یادت راه افتادیم گفتم دارم یه دیلی میبندم، عقب ماشین ایستاده بودم، مشتریم زنگ زد از دبی و خواستی که دیلو قطعیش بکنه. یکم تو ماشین سر و صدا زیاد بود، بیرون ماشینم خب تو اتوبانیم دیگه، رفتم تو پمپ بنزین اونجا حرف زدم، صحبتامو کردم، دیلو بستم. دیل چی بود الان؟ یه فراری خیلی مخصوص الان فروختیم در حدود 2 میلیون یورو. کدومه؟ نمیتونم بهت بگم. نه سیکرت دیله، یعنی هیچ کس نباید از این ماشین بدونه. این ماشینیه که مثلا صاحبش به فراری قول داده هیچ وقت نفروشه، 2 سال بعد معمولا نگرش داره و خب الان داریم معاملهش میکنیم و الان هم با صاحبش طی کردم ماشینو، هم با مشتریم طی کردم که دیگه ماشینو یه راست از صاحبش بخرم و بفرستم واسه. یه ثانیه وایس امید، خیلی برام جالبه. الان معامله 2 میلیون یورویی انجام دادی درسته؟ بعد تو همیشه بهم گفتی که 10% سوده. یکم کمتر. یعنی پول ماشین در اومد. آره تقریبا پول ماشین در اومد. پول ماشین در اومد. راه افتادیم بهت گفتم بس هفته یه دیل ببندم عقب این ماشین، پول ماشین در میاد. دقیقاً تقریبا همین مبلغم در اومد. خوبیش اینه که من الان تو این معامله از جیب خودم نباید چیزی اینوست بکنم، چون که فروشنده‌شو دارم، خریدارش هم دارم. تو فقط در اون وسطی دیگه. مشتریم الان یه پولی واسم میزنه، از اون پول من استفاده خودمو برمی‌دارم، بقیه‌اشو میفرستم واسه صاحبو. پس این ماشین برات برکت هم آورد. خب امید جان، BMW سری 750 ای هم برقی هم بنزینی، 490 اسب و خار، رانندگیشو که دیدی چطوریه، پشتش هم نشستی. خب حالا ببین من اسم میارم تو بگو کنسله. مایباخ کنسله، ایرانسه کنسله، فانتوم نمیدونم 50-50 گیر کردم بین این دو تا. نمیدونی. اوکی نمیدونم. پس الان انتخاب ما چیه؟ انتخاب ما بچا یه دونه فانتوم میمونه با یه دونه BMW. خب بدیهای فانتوم، رویز رویز فانتوم، بدیاش چی تو بدی نداشت، بدی تخت نمیشد. بدی اول، بدی دوم قیمتش که 3 برابر این ماشینه. بدی سوم اتوپایلوت نداشت. راننده دارم دیگه، اتوپایلوت واسه به هر حال نداشت دیگه، شاید یه روز خود بخوای رانندگی کنی، رانندت مثلا مریض باشه. هم سوار میشم. ولی در کل اتوپایلوت نداره، جزء بدی حساب میشه. 3 تا بدی. تو از بدی BMW بگو. بدی BMW اسمش رولز رویس نیست. اینو راست دیگه. اینو راست دیگه. 6 سیلندر، 12 سیلندر نیست، 6 سیلندر هایبریده، ولی مثلا بگو حالا هایبریدش هم کار 2 تا سیلندر واسه انجام بده. ولی به نظرم کافیه، شتابش خوب بود. شتابش اوکی، ولی خب چیش اوکی. صدای داخلش 12 سیلندر. صدای داخلش منظورم که از بدیاشه. آره یک کم سر و صدای داخلش بیشتره، یعنی لول خیلی بالاست، یعنی خیلی خوبه. صداش خیلی اوکیه. خب حالا مثلا پراید نیستش از تو. حالا تو خوبیای رولز رویس رو بگو. سواریش، ابهتی که داره دیگه خیلی راحت تره به نظرم، با اینکه تخت نمیشه از این راحت تر بود. دیزاینی که داخلش داره همه چیز جزو خوبیاش میشه. حالا تو خوبیای BMW رو بگو. خوبیای BMW به نظر من قیمتش خیلی مناسبه. آره. یه خوبی دیگه که داره، تیپش خیلی مدرن و باحاله. آره. راحتیش به نظر من حرف نداره. هم صندلی راننده خیلی نرم بود، شرمش خیلی باحال بود، هم از عقب که میشینی صندلیش تخت میشه که واسم خیلی مهمه، و سیستم سینماییش خب واقعا حرف نداره. من تو هیچ ماشینی تو دنیا این سیستم سینمایی رو ندیدم. ببین مهران، من هنوز واقعا دو دلم بچه‌ها. شما الان به نظرتون من چه کار بکنم؟ شما جای من بودین با کدوم ماشین شما بیشتر حال میکنین؟ شما میگین امید رولز رویس رو بگیر که 450,000 یورو پولشه، یا میگین BMW رو بگیر که 150 تا پولشه، با این 300 تا برو اندازه فراری واسه نمایشگاه بخر و پول در بیار با این پول. بعد یه دلیل دیگه هم داره که میگم بردار. ولی رولز رویس نیست. بردار دیگه، گوش بده به حرفم. گوش بده دیگه، بردار. گوش بده. آره میگم اگه کار منطقی انجام میدم، من رولز رویس رو میذارمش واسه فروش بمونه. اگه نمیخوای برش داری دستگاه پلیش فقط بهم بده. اوکی. چرا؟ اون چیز خاصی نیست، همه چی اوکی. حالا خط انداختی به ماشین؟ هیچ نگو خط. صدمه زدی به ماشین؟ آفرین. من غصه‌شو نخور. یه خط دیگه اوکی میشه. حالا چند ساعت هم خورده دیگه. اوکی یه پلیش میزنی در میاد. کاری نباشه. ایران هیچ چی نشده. بابا یه پلیش میزنی با یه پلیش در میاد دیگه.
خب امید جان الان دیگه بعد به ما بگی پارت بعدی وجود نداره، تصمیمت چیه؟ به من تصمیممو گرفتم. من یه چیزی پیش خودم فکر می‌کنم. من در حال حاضر فراری پروسانگوامو دارم. یه چیزی در حدود 800,000 یورو پول اون ماشینه. بخوام برم و بیام. یه دو سه تا ماشینای عادی دیگه هم دارم. این ماشین فقط واسه رانندمه. واسه راحتی خودم و واسه اینکه بشینم عقب ماشین مثل امروز دیل ببندم. من فکر کنم کار عاقل رو انجام بدم. به این برا میخرم واسه یه مدتی زیر پای راننده. نظر منم همین بود. حالا ببینیم آخه تا کی شاید زده بشم. من نمیدونم. پس من یه سری بعد با هواپیما میام، فقط بهش بگو بیا فرودگاه دنبالم دیگه. از ما دیگه. بعد اینترنت داشته باشه. حالا دیگه آخر سه تا قسمت بود دیگه. مایباخ رو تست کردیم، رولز رویس رو تست کردیم، BMW رو تست کردیم با بچه‌ها و به این نتیجه رسیدیم. و بچه‌ها قطعاً شما می‌بینید در آینده این ماشین پلاک می‌خوره، پلاک OM هم می‌زنیم روش و در آینده بچه‌ها می‌بینن که من عقب این ماشین میشینم با دیلمو می‌بندم. مبارکت باشه. بچه‌ها نظر شما چیه؟ به نظر شما ارزشش رو داشت یا اینکه رولز رویس که قیمتش 3 برابر اینه انتخاب بهتری بود؟ حتما نظرتون رو تو کامنت بنویسید. و امید این نکته است که منو خیلی ناراحت می‌کنه. می‌دونستی بیننده‌های ما 85% کانالمون سابسکرایب ندارن؟ خیلی بده نه اینا واسه من همین الان اوکی میکنن. همین الان بچه‌ها اوکی میکنن. هر کی که الان داره ویدیومو میبینه دل مهرانو که نمیخوایم بشکنین شما. این چقدر ناراحت شدین حرفو زدن. نه یعنی الان برین یه سابسکرایب بزنین، این ویدیو هم لایک بزنین و یه دلم بزنین واسه مهران. یه قلبم واسه مهران بزنین. دمتون گرم، عشق منید، عشقگرید و تا یه ویدیو دیگه بای بای.